جاش و مکانش مشهد مقدس نیست و باید برگردن به شهر خودشون و این ظرفیت دیگه در مشهد مقدس وجود نداره که پذیرای این مهمانان غیر مجاز باشه. در این پرونده که توسط مأمورین زحمتکش کلانتری تبرسی شمالی انجام شد، با اجرای عملیات سریع و ضربتی و یک اقدام دلسوزانه و به موقع موفق شدن 19 نفر از اعضای یک شرکت هرمی و یک باند آدم ربایی که 3 نفر از اونها از سردسته های این باند و این شرکت هرمی بودن رو دستگیر کنند و مقادیر زیادی جزوه ها از این شرکت هم کشف بشود. ما تحت فرمان هستیم. ترکیه الان اینجا هم هر کی از خود وظیفه داره، مثلا تحت فرمان کی؟ مثلا طرف شبکش بازم وسیع‌تر از این چیزیه که الان اینجا می‌بینی؟ آره دیگه، ها نوار کسایی هستن که شبکه‌هاشون خیلی بزرگن، اونا به ما دستور میدادن دیگه، ما کسایی بودیم که برای ما یاد دادن. نمیدونم حالا راجع به آینده با ما هر چی صحبت کردم، بالاخره یعنی نمیدونم حالا با قول خودم که مغز ما شسته شده، بالاخره ما رو یه جوری خرد که چیزی که اونا میگه ما انجام بدیم. نمیتونستیم خرید بریم، نمیتونستیم بدون اجازه این از در نمیتونستیم بریم. اینا رو میزدین سر صدا ایجاد نمیشد که مثلا همسایه شک کنه، کسی متوجه؟ موسیقی روشن میکردن تا هیچ کی نشنوه. موسیقی روشن میکردن، صدا رو بلند میکردن، تو حموم هم میزدن. بله، بعد دیگه اون نفر هر چی داد میزد طرف بعد هیچ نمیشونید که چی به چیه. چقدر پول دادی بهش؟ من 3200. دن میخوان چیکاره بشی؟ چه کاری بهت پیشنهاد دادن؟ اینجا گفتن نمیدونم فردا آیندت بهتر میشه به خاطر اینا. هم وقت پول دادی؟ از من دیگه نزدیک تازه 2 ماه شده. تو این 2 ماه چی کار میکردی؟ هیچی، فقط هم اینجا تو خونه بودم دیگه، کار خاصی نمیگم. 2 ماه تو خونه بودی؟ تو کسی رو آوردی تو مجموعه؟ آره این آقا هست. تو هم رفیقات آوردی؟ هیچ بنگاه معاملاتی مسکن اجازه این رو نداره که ملکی رو به اجاره یا به فروش اتباع غیر مجاز برسونه و اگر این اقدام رو انجام بده مرتکب جرم شده و قطعا این فردی که این جرم رو انجام داده مطابق قانون و برابر قانون با این فرد ما برخورد خواهیم کرد. واسه آخرین بار به همه اونهایی که در این حوزه ملک فعالیت دارن هشدار میدیم، از دادن املاک چه به صورت یک شب، چه به صورت روزانه، شبانه، یا به صورت فروش، یا به صورت اجاره به اتباع غیر مجاز جدا پرهیز کنن، چون قطعا پلیس با این افراد به مراتب سخت‌تر برخورد خواهد کرد تا اون اتباع غیر مجاز، و این کار جرم هستش و برابر قانون باهاشون برخورد قضایی و قانونی انجام خواهد. قبل شما چیکار می‌کردی تو ایران؟ شغلت چی بود؟ ما نگهبان بودیم توی ویلای نگهبانی می‌کردیم. چند وقت ایران بودی؟ من الان 8 ماه اینجا هستم. من 4 سال خورده میشه دیگه. 4 کار می‌کردی؟ من تو تهران نگهبانی ساختمان بودم. من هم اصفهان بودم. 2 سال میشه ایران هستی. من 10 ماه میشه ایرانم. دیگه گرجه کار میکردم. من در رستوران کار میکردم. کجا؟ شیراز بودم. 1-8 ماه بعد اومدم تهران. ما 3-4 سال میشه. 3-4 سال. بعد چی کار میکردی؟ کشاورزی کار میکردم. پس همینطوری هر کدومتونم آدم میآوردین دیگه، اضافه میکردی؟ کلا روند کار همینطوری بود. بعد تا اینکه آدم میآوردی، نمیدونم حالا با قول خودشان شبکت بزرگ میشه تو بازنشست میشی، همچنین حرفی برامون میگفتن. بعد نمیگفتین این 3000 دلار رو ما به ازای چی، به ازای چی داریم بهتون، بابت چی داریم بهتون میدیم؟ خب نمیدونم، میگفتن ثبت نام میکنید. فقط ثبت نام میکنی؟ چی؟ ثبت نام چی؟ حالا من از اونقدرش اطلاع ندارم دیگه، فقط برام میگفتن شما دیگه یه جایگاه براتون فال میشه که تو اون جایگاه براتون پول میاد، همچین چیزی میگفتن. والا همتونم باور میکردین؟ خب وقتی اینقدر یه حرفی که وقت خیلی تکرار بکنه میشه ملکه ذهن دیگه، اینقدر برام تکرار کردن که من باور کردم. آرزوهاشون رو این عکسا مینویسن، نوشته این ماشین خیلی شیک است، عشق میکنم، برای خودم است، خدایا شکرت، این خانه من در کشور دبی درست کردم، خیلی شیک است، برای خود من،
خوشحالم خدایا شکرت. میان بچهای کشور افغانستان به امید اینکه بیان کار آنچنانی پیدا بکنن، اقامتشون راحت باشه، بعد بالاخره کارا سخت با توجه به اینکه اقامتشون شرایط مناسبی نداره، پولاش کمه، با یه همچین شرایطی سری گول میخورن و بعدم یه همچین مشکلاتی براشون به وجود میاد. من درست گفتم؟ بله دیگه، بله، چون افغانستان ما هممون مشکل. به حساب کی میریخت؟ از من بالاتر، اونی که منو معرفی کرده بود، پول کی به سرشاخش میری؟ آره، مثلا اون آدمایی که ثبت نام زدن مثلا اینجا هستن بر رضایت خودشون، الان دستاتونو بیاریم بالا. یعنی چی این چیزی که گفتی؟ یعنی اینا از خانواده، اینا آدمایی هست که پول دادن. روزی بنده خدا رو تهدیدش کردی، گفتی به خانواده زنگ بزن، تو اگه نیست پس چجوری تو تهدید کردی گفتی پول بده؟ درسته. الان کدوم از من سرشاخه داره میگی؟ الان خو نیز مجبور دیگه خودم میگرفتم دیگه، راه نداشتم دیگه. خو شما میگی من پولو میریختم به حساب سرشاخم، الان این بنده خدا پولو به حساب کی میخواست؟ الان میگه مجبورم به حساب خودم میریختم دیگه، راه نداشتم دیگه، چاره ای نداشتم، من چیکار میکردم؟ من میریختم اونجا سه حساب سرشاخه تناقض داشت، اصلا بود مالیش به کنار. شما اینا رو حبس کردی اونجا، شکنجه کردی، مجبور کردی، اخاذی کردی، شما دستور دادی آقا شکنجه کردی، این با تسمه او هم تو همون زده. سوال کن هستن دیگه اینجا، دستور من اینجا، من کسی نیستم، برای همهشون سندسالشون بزرگه، همهشون از من که هیکلش هم زورشون هم زیاده، سندسالشون هم بزرگه، من کسی نیستم برای اینا دستور بدم، برای چی؟ همین بنده خدا رو شما تو همون شکنجه کردی، شما بیایی دو نفر دیگه، این به دستور کی بوده این؟ از من شما رو بیا بیا جلو، بیا جلو، بیا جلو، بیا بیا، کدومشون زدی؟ اون بغل پشت اینه، بیا دیگه، یه جلو تو کت رو قایم گیری؟ آره جلو این زد، گفت دیگه صدا قد نکد، آجش باشمد دیگه، اینجا خب چو بود که گرب دست گرب تا گود دینی دینا زخم شده اینجا همینه؟ آره آره، زد گفت دیگه سرسده نکن اینجا دست بخواه، قلم من سواد ندارم، من کلن سواد ندارم، نمیتونم اسمم نوشته میکنم. تو بخواه چیکار کنی؟ همه پول و پلر هم دادین رفت و کارار هم دادین رفت و دو سه ماه هم از تو اون خونه نشستین، هیچ کاری هم نکردین؟ حالا ما که با مدت خیلی وقت میشه دیگه، چند ماهی میشه اومدم، منم حالا برای ما چه دیگه گفتن ما هم هستیم همینجا، معلوم نیست که تایش چی میشه. هستین که دیگه، خونه ای نیست که باشین دیگه، گرفتن همه رو دیگه، بستن دیگه، حالا دیگه چه دیگه صلاح دید دولت باشه. چیکار کنه وقتی شما خودتون بریدین دوختین، یکی از خودتون این کارو کرده، یکی از خودتون سرش کلا رفته، یکی اصلا معلوم نیست کجا هست، یکی معلوم نیست پولا رو کجا برده، همه هم از خودتون بوده، الان دولت ما چیکار کنه؟ حالا اینو دیگه نمیدونم، اینو چه دیگه صلاح دید شما باشه، چه دیگه قانون میگه. حالا اگه میخواد ما را، حالا که همش کلام مدرکی نداریم، باید دیپورت بشیم سمت افغانستان و اگر ما خواستیم بریم با پاسپورت باید بیایم. حتی هر کدومی که از ما اومدن پول دادن، حالا من فامیلی خودم هم آوردم اینجا. آخه از کی برین شکایت کنیم؟ میگی معلوم نیست کیه طرف. من همین میگم، حالا دیگه طرف غیبش داده نیستش، این جوریه که بالا دستی تو نمیتونی پیدا بکنی، مثل جن میمونه. همه شهروندان عزیز و خوب مشهد مقدس خواهشمندم، هر آدرسی رو و هر محلی رو و هر جایی رو و هر مکانی رو که میشناسن که اتباع غیر مجاز در اونجا فعالیت دارن رو به اطلاع پلیس برسونن. قطعا پلیس اینها رو در یک عملیات ضربتی و غافلگیرانه اینها رو دستگیر میکنیم و از کشور خارج و طرد خواهیم کرد.